سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد فواید کشمش و اینکه چه خاصیتی برای بدن داره مطالب مهمی رو براتون آماده کردیم که امیدواریم مورد پسند شما قرار بگیره. کشمش جایگزین سالمتری برای شیرینی هاست، مخصوصا برای شکر تصفیه شده است. در این ویدیو به خواص مهم کشمش اشاره خواهیم کرد. شماره 1، کشمش به هضم غذا کمک میکنه. خوردن روزانه چند عدد کشمش برای معده مفیده. کشمش یک ماده غذایی سرشار از فیبره که در مجاورت آب شروع به تورم میکنه و خاصیت ملین به معده میده و به رفع یبوست کمک شایانی میکنه. همچنین مصرف روزانه کشمش حرکات روده رو منظم نگه میداره و فیبرهای کشمش به دور نگه داشتن سموم و مواد زائد از سیستم بدن کمک شایانی میکنه. شماره 2، کشمش باعث کاهش اسیدیته معده میشه. به علت وجود پتاسیم و منیزیم فوق‌العاده در کشمش باعث کاهش اسیدیته معده میشه. همچنین در حذف سموم از سیستم بدن کمک شایانی میکنه. از بیماری‌های مانند آرترید، نقرس، سنگ کولیه و بیماری‌های قلبی هم جلوگیری میکنه. خواص شماره 3، کمک به کمخونی. کشمش دارای مقدار مناسبی آهن و ویتامین‌های B کمپلکس فراوانی در اون وجود داره که به درمان کمخونی کمک میکنه و محتوای مس موجود در کشمش همچنین به تولید گلبول‌های قرمز خون نقش مهمی داره. در یک مطالعه نشان داده شده که کمخونی در افراد مسن به ویژه افراد بالای 85 سال شایع است و بیش از 20% از اونها مبتلا هستند. همینطور در خانه‌های سالمندان حدود 50 تا 60% از افراد دچار کمخونی هستند. در افراد مسن حدود 1/3 موارد کمخونی ناشی از کمبودهای تغذیه‌ای مانند کمبود آهن، فولاد یا ویتامین B12 است. کمخونی خفیف ناشی از فقر آهن معمولاً در زنان در سنین باروری به دلیل دریافت ناکافی آهن در رژیم غذاییشون و از دست دادن خون ماهانه در طول دوره قاعدگی مشاهده می شود. شماره 4، کشمش به درمان عفونت کمک میکنه. کشمش حاوی مواد مغذی گیاهی به نام پولوفولیکه که به عنوان آنتی اکسیدان ضد التهابی شناخته شده و خواص ضد باکتریایی داشته و به کاهش خطر تب و از بین بردن باکتری ها کمک میکنه. بنابراین خوردن چند عدد کشمش در روز میتونه شما رو از سرماخوردگی و سایر عفونت های این چنینی در امان نگه داره. همینطور کشمش تازه را میتوان به تنهایی میل کرد یا میتوان اون رو با سایر میوه‌های خشک مانند خرما، بادام، زردآلو و آلو برای یک میان وعده سالم ترکیب کرد. کشمش همینطور وقتی میشه بهترین طعم رو داراست. میتونید کشمش رو به غلات صبحانه خود و یا روی یک کاسه بلغور جو 2 سر بپاشید و میل کنید. شماره 5، کشمش به کاهش ضعف جنسی کمک میکنه. مصرف کشمش برای زندگی جنسی شما نیز مفیده. کشمش حاوی اسید آمینه‌ای به نام آلرژینه که میل جنسی رو افزایش میده و باعث تحریک میشه. برای مردان خوبه و برای درمان اختلال نعوذ عامل موثری است. همچنین برای افزایش انرژی میتوان یک لیوان شیر گرم شده رو با کشمش و زعفران مخلوط کرده و از اثرات بالقوه آن بهره مند شوید. خواص شماره 6، کشمش برای چشم بسیار مفیده. کشمش سرشار از مواد مغذی گیاهی پولوفلینی است که آنتی اکسیدانیه که به تقویت بینایی کمک میکنه. آنتی اکسیدان‌های موجود در کشمش با کاهش اثر رادیکال‌های آزاد که بینایی رو ضعیف میکنن باعث دژنراسیون ماکولا و همچنین آب مروارید میشن. به همین جهت تقویت کننده خوبی برای چشم‌ها میباشه. همینطور کشمش دارای ویتامین‌های آ، بتا کاروتن و کاروتینوئیده که برای چشم بسیار مفید هستند. باید به این نکته هم توجه کرد کشمش‌هایی که به صورت تجاری تولید میشن با دی اکسید گوگرد ترکیب میشن تا ماندگاری اونها افزایش پیدا کنه و از اکسید شدن و سفید شدن رنگ‌ها جلوگیری کنه. در واقع این کار میتونه باعث واکنش‌های نامطلوبی در بدن بشه، به ویژه افرادی که از آسم رنج میبرند و به سولفید حساس هستند. بنابراین اگه به سولفید حساس هستید خرید کشمش ارگانیک رو در نظر بگیرید. قبل از اینکه به نکته بعدی بریم دوستان، اگه این ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید. حال میریم به خواص شماره 7 که برای مراقبت از دندانها بسیار مفیده. کشمش حاوی اسید اولنوئیک که از مواد شیمیایی گیاهی است که برای ایمن نگه داشتن دندانها از پوسیدگی
و همچنین دندانهای شکننده ضروری است. کشمش از رشد باکتری‌ها در دهان جلوگیری میکنه و دندانها رو سالم نگه میداره. از اونجایی که کشمش حاوی مقدار مناسبی کلسیومه، از لایه برداری یا شکستن دندانها نیز جلوگیری میکنه. بور موجود در کشمش برای پایین نگه داشتن تجمع میکروب در دهان بسیار مفید میباشه. شماره 8. کشمش برای استخوان‌ها بسیار مفیده. کشمش همچنین حاوی مقادیر خوبی از کلسیومه که برای سلامت استخوان مفیده و به شما در درمان آرتروز و نقرس کمک میکنه. همینطور توجه کنید که کشمش بسته‌بندی شده در طول سالها در قفسه خاربار فروشی‌ها انبار میشه، اما همیشه به دنبال کشمش با کیفیت خوب باشید. کشمش در جعبه‌های کوچک و ظروف بزرگ موجوده. سعی کنید کشمش‌هایی رو خریداری کنید که در ظروف شفاف قابل دید هستند تا بتوانید کیفیت اونها رو مانند شکل رو بررسی کنید. هنگام خرید کشمش بسته‌بندی شده دقت کنید که به درستی بسته شده و از قبل باز نشده باشند. کشمش نامرغوب و بی‌کیفیت گوشت نازک و طعم بسیار بدی داره. کشمش‌هایی بخرید که از نظر ظاهری چاق هستند و خیلی چروک نباشند. شماره 9. برای بهبودی عملکرد مغز مفیدند. کشمش منبع غنی از آنتی اکسیدان‌های قوی مانند پلیفونیدها، تانل‌ها و اسیدهای فلونیک هستند. یک مطالعه حیوانی نشان داد که مصرف یک رژیم غذایی غنی از کشمش سیاه باعث افزایش سطح آنتی اکسیدان‌ها در بدن میشه که به طور قابل توجهی حافظه و عملکردهای شناختی و حرکتی رو در موش‌هایی که آزمایش شدند بهبود بخشید. علاوه بر این محتوای ویتامین C موجود در کشمش به تقویت حمایت از سیستم ایمنی کمک میکنه. برخلاف کرم‌های موضعی، کشمش با محافظت از سلول‌ها در برابر هر گونه آسیب از پوست محافظت میکنه. کشمش‌ها مملو از فنولول هستند، یک آنتی اکسیدان که از آسیب رادیکال‌های آزاد به پوست، کلاژن و آلاستین جلوگیری میکنه. در واقع انجام این کار علائم پیری مانند چین و چروک و خطوط ریز و لک‌های پوست رو کاهش میده. آنتی اکسیدان‌های موجود در کشمش سیستم ترمیم پوست رو سرعت میبخشند و پوست رو حجیم نگه میدارند و از آسیب به اون جلوگیری میکنند. کشمش حاوی رسوراترول و ماده است که برای حفظ سلامتی پوست بسیار مفیده. سلول‌های سمی و سیاه رو از خون خارج میکنه تا خون رو تصفیه میکنه. همچنین به بهبود تولید گلبولهای قرمز در بدن کمک کرده و این به نوبه خود پوست رو شفاف، براق و مغذی نگه می‌داره. مسمومیت خون همچنین به عنوان اسیدوز هم شناخته میشه. مسمومیت خون وضعیتی است که باعث افزایش اسیدیته در بدن شده و این میتونه منجر به عوارض پوستی مانند کورک و جوش بشود. پتاسیم و منیزیم بالای کشمش اسید معده رو خنثی میکنند. کشمش مملو از آهنه، یک ماده مغذی که برای حفظ سلامت مو لازمه و کمبود آهن میتونه باعث کدر شدن و ریزش مو بشه. آهن گردش خون رو در بدن بهبود بخشیده و سلولهای فولیکول مو رو تحریک میکنه که این باعث میشه موها سالم و قوی بمونن. بنابراین روزانه حدود 30 گرم کشمش مصرف کنید تا دوز آهن خود رو دریافت کنید. کشمش حاوی مقدار زیادی ویتامین C که جذب مواد معدنی رو آسون میکنه و این به حفظ رنگ طبیعی مو کمک شایانی میکنه. کشمش باعث تقویت رگ‌های خونی میشه. این به نوبه خود پوست شدن، شوره و خارش پوست سر رو کاهش میده. رسوراترول موجود در کشمش برای جلوگیری از ریزش مو، از التهاب پوست سر و مرگ سلولی جلوگیری میکنه. کشمش همچنین با ریزش مو ناشی از آسیب‌های محیطی مقابله میکنه. توجه داشته باشید از خرید کشمش کهنه، کپک زده، رطوبت بیش از حد یا پوسیده خودداری کنید، زیرا برای سلامتی بدن مضرن. جعبه یا بسته کشمش رو تکان بدید و از خرید جعبه‌هایی که با صدای بلند سر صدا میکنند خودداری کنید، زیرا این نشان دهنده خشک بودن کشمشه. کشمش رو بهتره ظرف 6 ماه از تاریخ تولید مصرف کنید. نگهداری مناسب برای حفظ تازگی و کیفیت کشمش بسیار مهمه. مانند اکثر میوه‌ها شده، کشمش نیز عموماً بی خطر، سالم و سرشار از فیبر، آنتی اکسیدان و پتاسیمه و مقداری هم پروتئین داره. با این حال اگه مراقب کالری دریافتی خود هستید، از تعداد کشمش‌هایی که می‌خورید آگاه باشید، چون دارای انرژی بالا و قند هستند.
به دلیل خشکی حاوی قند بیشتری نسبت به انگورند. بنابراین افراد مبتلا به دیابت یا کسانی که با کنترل قند خون مشکل دارند باید مصرف خود رو محدود کنند. 70% از وزن کشمش رو شکر تشکیل میده. خوردن بیش از حد یکباره کشمش باعث افزایش قند خون میشه و این امر به ویژه برای افراد مبتلا به دیابت بسیار مهمه، زیرا باید مصرف کشمش خودشون رو به 30 گرم در هر بار که مصرف میکنند محدود کنند. کشمش به طور ایدئال در یک مکان خنک و خشک نگهداری میشه. عموما در ظرف دربسته محافظت میشه و تا بیش از 2 ماه تازه میمونه. اگه کشمش رو برای مصارف بعدی نگه میدارید توصیه میشه در یخچال نگهداری کنید. میتونید اون رو تا 1 سال در یخچال و تا 2 سال در فریزر نگهداری کنید. نگهداری طولانی مدت در دمای سرد ممکنه منجر به کریستالیزه شدن محتوای قند کشمش بشه. برای جلوگیری از کریستالیزه شدن کشمش ها رو از ظرف به کیسه‌ای در بسته انتقال بدید. هوا رو تا حد امکان از کیسه خارج کنید و کیسه رو به خوبی ببندید و آن را در یخچال یا کابینت آشپزخانه قرار بدید. این کار از بلور شدن یا بیاض شدن کشمش جلوگیری میکنه. حتی در صورت وجود کریستال میتونید کشمش ها رو در آب گرم خیس کرده تا کریستال های اونها حل بشه. دوستان شما تشکر تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.